آقای نخست وزیر ورهوفستاد، آقای نخست وزیر راینفلد، رئیس مجلس آقای برکو و وزیر آقای فراتینی، از حضور شما در خانه مقاومت ایران قدردانی میکنم. موضع قاطع شما علیه فاشیسم دینی حاکم بر ایران در گردهمایی سالانه مقاومت یک مرزبندی قاطع با تفکر شکست خورده امتیاز دادن به رژیم ولایت فقیه است. دوستان ارجمند، در یک سال گذشته دولت آمریکا و دولت‌های اروپایی برای رسیدن به توافق با رژیم ایران انعطاف زیادی نشون دادند، تا اونجا که به گفته فرستادگان رژیم آخوندی آمریکا حاضر شد بخش بزرگی از تحریم‌ها رو لغو کنه. حتی نماینده اتحادیه اروپا در مراسم تنفیذ رئیس جمهور جدید رژیم شرکت کرد، اون هم به رغم شهرت آخوند رئیسی به عنوان جلاد قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367. اما نتیجه چیزی نبود جز اینکه رژیم در همین یک سال در ابعادی بسیار بیشتر از گذشته برنامه اتمی خودش رو به سمت دستیابی به سلاح هسته‌ای گسترش داده. در همین سال یک جلاد قتل عام زندانیان سیاسی رو رئیس جمهور خودش کرد و در همین دوران مذاکره اعدام‌ها رو به 2 برابر مدت مشابه در سال قبل افزایش داده. همچنین به جنگ افروزی و مجهز کردن شبه نظامیان مزدورش در کشورهای مختلف به انواع سلاح‌ها از جمله پهپاد سرعت بخشیده و بارها به سفارت آمریکا در بغداد یا پایگاه‌های این کشور در نقاط مختلف عراق موشک پرانی کرده. این وقایع سوال مهمی رو پیش میاره، اینکه چرا آخوندهای حاکم خویشتن‌داری‌های غرب رو با جنگ افروزی پاسخ میدهند؟ چرا هرچه بیشتر به تولید بمب اتمی رو میآورند و دینامیزم اصلی آشوب طلبی اونها چیه؟ چرا خامنه‌ای سیاست‌هایی در پیش میگیره که در نگاه اول به ضرر و زیان رژیمش به نظر میرسه؟ بله، پاسخ همه این سوال‌ها این است که رژیم ولایت فقیه در موقعیت سرنگونی است. بله، اون خطر بزرگی که خامنه‌ای برای دور کردنش خطرهای کمتر رو به قولی به جان میخرد سرنگونی است. به عنوان مثال در بهار سال گذشته هنگام نمایش انتخابات خامنه‌ای افراد و باندهای مدعی میان روی در داخل رژیم را حذف کرد و دور انداخت، در حالی که باندهای مزبور همگی وفاداران ولایت فقیه‌اند و نقش ویژه اونها سالهای سال خنثی کردن خطر سرنگونی رژیم بوده. حذف اونها بیشک ضرر سیاسی مهمی برای رژیم بود، ولی خامنه‌ای به این نتیجه رسید که وجود حتی اندکی دو دستگی در رأس این رژیم باعث یک ضربه جبران ناپذیر براش میشه، زیرا که رژیم در شرایط سرنگونی است. مثال دیگه وضعیت اقتصاد در حال فروپاشی این کشوره. رژیم آشکارا از سرمایه‌گذاری برای بهبود معیشت، رفاه، بهداشت، آموزش، اشتغال و مسکن مردم تفره میره. این وضعیت هر روز نارضایتی ها رو بیشتر میکنه. اما خامنه‌ای تقویت ماشین پلیسی نظامی خودش رو بر هر چیز دیگری ترجیح میدهد، چون این رژیم
در شرایط سرنگونی است. در نتیجه می‌بینیم که از آب و نان و برق و بنزین و همه اینها گرفته تا وضعیت مسکن و مسئله دستمزدها، بله همه چیز مایه اعتراض جامعه مردم ایران است. نرخ تورم دست کم 50% است. منابع مالی لازم برای نیمی از بودجه سال جاری وجود ندارد و اقتصاددانان معتقدند که وخامت اوضاع اقتصادی دیگر قابل کنترل نیست. با این همه اشتباه است اگر تصور کنیم اقتصاد در هم شکسته عامل اصلی فرو رفتن رژیم در این گرداب سرنگونی است. در واقع این وضعیت محصول عامل اساسی دیگری است و اون اراده جامعه ایران برای سرنگونی رژیم دیکتاتوری مذهبی حاکم بر ایران است. این رژیمی است که کمترین مشروعیتی نزد مردم ایران ندارد. فراتر از اون میان رژیم حاکم و مردم ما آشکارا یک رابطه خصمانه برقرار است. رویکرد آخوندها با جامعه، با اقتصاد، منابع حیاتی، با محیط زیست، با جوانان، زنان، ملیت‌ها، همه بسا بدتر و بیگانه تر از یک قدرت اشغالگر است. در ایران کنونی رژیم با سرکوب و خونریزی و کشتار با مردم ما رفتار می‌کند و مردم با زبان شورش و قیام با این رژیم صحبت می‌کنند. در قیام آبان سال 98 به دستور خامنه‌ای حداقل 1500 نفر از قیام کنندگان به قتل رسیدند و هزاران تن دستگیر شدند. به گفته مقامات رژیم قیام کنندگان 900 مرکز رژیم رو مورد حمله قرار دادند. از طرفی سیاست رژیم نسبت به شیوع کرونا از بارزترین سیاست‌های دشمنانه‌ای که فقط از یک قدرت اشغالگر برمیاد. این بیماری تا به حال جان حدود 500,000 ایرانی رو گرفته، یعنی 1/10 تلفات در کل جهان. از ابتدا خامنه‌ای راه گسترش بیماری رو باز گذاشت تا از اون برای بستن راه قیام‌ها استفاده کنه. اون حتی واردات واکسن رو به این بهانه که آمریکایی و انگلیسیه ممنوع کرد. بله، این میزان از دشمنی رو در همه جا میتوان دید. 2 هفته پیش آخوندها در حال توپباران مناطق مسکونی روستاهای بلوچستان بودند. شکنجه و کشتار زندانیان سیاسی رو افزایش دادند و سیاست به گرسنگی کشاندن مردم رو به اجرا گذاشتند. و باز نمونه دیگه فاجعه حمله موشکی سپاه پاسداران به هواپیمای اوکراینی و جان باختن 176 انسان بیگناهه که بعد از 2 سال رژیم حاضر نیست حتی کمترین پاسخی به خانواده‌های داغدار این کشته شده ها در این سانحه دردناک بده. من در همین جا اعلام می‌کنم که پرونده سرنگونی هواپیمای مسافربری اوکراینی باید به شورای امنیت ملل متحد ارجاع شود و مسئولان و مسببان آن که بی تردید خامنه‌ای در رأس آنهاست باید مورد حسابرسی و مجازات قرار بگیرند. دوستان گرامی، موقعیت سرنگونی رژیم
بیش از همه جا در قیام‌های پی در پی اقشار مختلف جامعه ایران دیده میشه. استمرار این قیام‌ها حاکی از انباشت عظیم معضلات بی‌پاسخ سیاسی، اجتماعی و اقتصادی و خواست مبرم جامعه ما برای یک تغییر بنیادی. معنای استمرار این قیام‌ها همچنین ناتوانی رژیم است که هیچ راهی برای حل مشکلات جامعه و در نتیجه هیچ راه حلی برای مهار قیام‌ها جز سرکوب ندارد و می‌خواهد با دستیابی به بمب اتمی برون رفتی برای خودش پیدا کند. بمب البته برای مقابله با قیام‌ها کارایی ندارد، این برای همه روشن. اما رژیم ملاها اون رو برای باجگیری از دولت‌های غرب می‌خواهد. گرفتن امتیازهای بیشتر از کشورهای غربی برای رژیم آخوندی حیاتی و واجب و ضروریه. به همین دلیله که مسیر تولید بمب رو بر هر مسیر دیگری اولویت دادند. به همین دلیله که در عمل فروپاشی برجام رو حتی پذیرفتند. در آستانه جنگ جهانی دوم از وزیر خارجه نازی پرسیدند، آقای ریبنتروپ، بهش گفتند آقای ریبنتروپ شما دانزیک منطقه در لهستان رو میخواهید یا دالان دانزیک؟ وزیر خارجه هیتلر گفت هیچ کدام، ما جنگ میخواهیم. حالا اگر از آخوندها بپرسید لغو تحریم ها را میخواهید یا بمب میخواهید، تا امروز جوابشان این است که هر دو را میخواهیم. اونها در فقدان یک سیاست قاطع تحریم ها رو بی اثر میکنند و مذاکرات رو کش میدهند تا برای بمب زمان بخرند. این وضعیت جهان به ویژه دولت‌های غرب رو به آزمایش کشیده. دولت‌های غرب دیر زمانی بهای مماشات خود با فاشیسم دینی رو از جیب مقاومت مردم ایران پرداختند. بهای اون رو با سکوت در برابر نقض حقوق بشر ایران، از جمله نسبت به قتل عام 30,000 زندانی سیاسی پرداختند. بهای اون رو از سرنوشت کشورهای خاورمیانه و بیعملی نسبت به جنگ افروزی‌های رژیم در این منطقه پرداختند. اما حالا فراتر از این امنیت و منافع حیاتی کشورها و جوامع غرب در معرض خطر است. آیا دولت‌های غرب می‌خواهند یک فاشیسم دینی و بانکدار مرکزی تروریسم به سلاح اتمی هم مسلح شود؟ برای سالهای سال مردم ایران و خواستهای اونها مورد بی‌اعتنایی قرار گرفته، در حالی که امروز جدی‌ترین عاملی است که آینده ایران رو تعیین می‌کنه. در سال 1356 آمریکا با وجود انبوه مستشار در ایران نتونست شرایط عینی در ایران رو درک کنه. به عکس ایران رو جزیره ثبات میدید. آیا آمریکا و اروپا میخواهند همون تجربه رو دوباره تکرار کنند؟ ما میگوییم یک سیاست صحیح و مسئولانه لازم است. این سیاست همانا قاطعیت نشان دادن در برابر رژیم و ایستادن در کنار مردم ایران است.
ایستادن در کنار مردم ایران تنها راه حل صحیح، ضروری و قابل تکیه و آینده دار است، زیرا مردم ایران در مبارزه علیه دو دیکتاتوری شاه و شیخ آب دیده شدند و حاصل رنج و خون طولانی خودشون رو در یک مقاومت تاریخی و یک آلترناتیو دموکراتیک شکوفا کردند. قیام‌ها و جنبش اعتراضی که امروز رژیم رو محاصره کرده در مسیری حرکت می‌کنند که همین مقاومت راه اون رو گشوده، اون هم با تقدیم 120,000 شهید راه آزادی ایران. بله، اعضای این مقاومت با تحمل شکنجه، کشتار، قتل عام و محرومیت‌های بسیار به استبداد دینی حاکم بر ایران نه گفته‌اند و شرایط فوران خیزش‌های کنونی را فراهم کردند. پا به پای گسترش جنبش اعتراضی، مقاومت ما توانسته شبکه سازمان یافته از کانون‌های شورشی در استان‌های سراسر ایران برپا کنه. این شبکه با فعالیت‌های ضد اختناق روزانه برپایی قیام‌های بعدی رو زمینه سازی می‌کنه. فعالیت کانون‌های شورشی مسیر پیشروی رو به قیام‌ها و جنبش اعتراضی نشون میده و اونها رو هرچه بیشتر به طرف سرنگونی رژیم سوق میده. مقاومت ما به رغم سرکوبگری‌های وحشیانه و طولانی رژیم خوشبختانه تونسته استقلال خودش رو چه در زمینه سیاسی و چه در زمینه مالی و در سایر زمینه‌ها حفظ کنه. در روزهای اخیر تلویزیون سیمای آزادی برای 26مین بار برنامه همیاری مالی برگزار کرد و الان هم در جریانه. سیل کمک‌های مالی و عواطف بی‌دریغ هموطنانمون از شهرهای مختلف ایران و جهان و همچنین حمایت حامیان این جنبش محبوبیت اجتماعی این مقاومت رو بیش از پیش نمایان کرد. مقاومت ایران با برخورداری از پشتوانه و ریشه‌های عمیق در دل جامعه ایران و با اتکا به جنبشی از جوانان شورشی و رزمنده، اون هم در بیشتر استانها، لحظه ای رو تدارک می‌بینیم که لحظه سرنگونی رژیم حاکم بر ایران، یعنی رژیم استبداد مذهبی حاکم بر ایران است. زمین و زمان به سوی این لحظه در حرکت است و رژیم نمیتواند از آن جان به در ببرد. مقاومت ایران علاوه بر از خودگذشتگی، اونم از خودگذشتگی فراوان زنان و مردانش و علاوه بر سازمان یافتگی و انسجام صفوفش، آینده آزاد و آباد و دموکراتیک ایران را نمایندگی می کند. شورای ملی مقاومت که آلترناتیو دموکراتیک رژیم آخوندیه، خواهان یک جمهوری بر اساس جدایی دین و دولت، برابری زن و مرد و تأمین خودمختاری ملیت‌های ستم زده است. بله، یک ایران غیر اتمی که در صلح و همزیستی با همه کشورهای جهان باشد. امروز بسیاری این ضرورت رو دریافتند که مبارزه با افراطیگری، اون هم تحت نام اسلام، بیشتر از هر چیز نیازمند نقش‌آفرینی خود مسلمانان است. در نتیجه وجود یک آلترناتیو در این رابطه اهمیت بسیار تعیین کننده پیدا می‌کند. اما چنین آلترناتیو فقط یک راه حل نظری نیست.
بلکه باید متکی به جنبشی باشد که در برابر سرچشمه بنیادگرایی قیام کرده و قیمت این مبارزه رو پرداخته باشه و همچنین از ظرفیت ایجاد تغییر در جامعه برخوردار باشه. مقاومت ایران با برخورداری از همین ویژگی‌ها، به خصوص با یک پشتوانه اجتماعی مکفی و داشتن صلاحیت ایجاد تغییر دموکراتیک در ایران، تونسته بنیادگرایی رو از نظر فکری و ایدئولوژیکی در داخل ایران به شکست بکشاند و در سطح منطقه اون رو افشا کند. اجازه بدید که قبل از تمام کردن صحبتام بر مهمترین وجوه یک سیاست صحیح که جامعه بین المللی باید در قبال رژیم آخوندی در پیش بگیره تأکید کنم. اول، پروژه های اتمی این رژیم تماماً علیه منافع مردم ایران است. مذاکره با رژیمی که به هیچ قاعده و قانونی پایبند نیست صرفاً به این رژیم زمان میدهد. 6 قطعنامه شورای امنیت ملل متحد در ارتباط با پروژه های اتمی باید فعال شود. تعطیل کامل غنیسازی اورانیوم و تعطیل سایت های اتمی رژیم و بازرسی های بی قید و شرط لازمه ممانعت از دستیابی این رژیم به بمب اتمی است. دوم، نقض وحشیانه و سیستماتیک حقوق بشر در ایران باید در دستور کار شورای امنیت ملل متحد قرار بگیرد. سردمداران رژیم به خاطر 4 دهه جنایت علیه بشریت و نسل کشی، به ویژه قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در سال 67 و کشتار حداقل 1500 تظاهر کننده در سال 98 باید در برابر عدالت قرار بگیرد. از همه دولت‌ها و مجالس قانونگذاری به خصوص در اروپا می‌خواهم که قتل عام سال 67 رو به عنوان جنایت علیه بشریت و نسل کشی به رسمیت بشناسند. و سوم، مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم و استقرار دموکراسی و حاکمیت مردم در کشورشان را به رسمیت بشناسند. این حق مسلم مردم ایران است. تشکر. دوستان گرامی، در آستانه سالروز 30 دی سال 57 هستیم، یعنی روز آزادی آخرین دسته زندانیان سیاسی از زندانهای دیکتاتوری شاه که مسعود هم جزو این زندانیان آزاد شده بود. مسعود از ابتدای ورود خمینی دجال جنبشی را بنا نهاد و پیش برد که بیش از 40 سال است در برابر هیولای استبداد مذهبی ایستادگی کرده و مقاومتی را سازمان داده که باعث گسترش اعتراضها و قیامها و همچنین بالا رفتن روحیه مردم به رغم فشار و سرکوب وحشیانه بوده است. ما به پیروزی این مسیر، یعنی مقاومت برای آزادی مردم ایران، یقین داریم. این تحولی است که آزادی، دموکراسی و صلح را در تمام جهان پیش خواهد برد. از همه شما متشکرم. از همه شما